Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج خود را از طریق International Islamic Research Center استودیو آغاز میکنیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم
ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. صدق الله العظيم. ترجمة: ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. الله رب العالمین احسانات خود را یاد آور می شود بر بالای بنی اسرائیل که خداوند بر بنی اسرائیل انعامات و احسانات کرده ولقد یقینا آتینا موسی الکتاب، خداوند ارشاد می فرماید که ما دادیم موسی را کتاب. تورات مراد از کتاب تورات را برای موسی ما دادیم، فرستادیم. و قفینا من بعده بالرسل، زمانی که ما بر موسی تورات نازل کردیم، در این تورات احکامات شریعت بود. بر عمل کرد اینها هم ما حکم صادر کردیم، گفتیم که شما آن چیزی که در تورات است گرفته عمل کنید، خوانده عمل کنید. و قفینا من بعده بالرسل، بعد از موسی علیه السلام دیگر انبیا، دیگر پیامبران را پی در پی تسلسل فرستادیم. بعد از وفات موسی علیه السلام دیگر انبیا و رسول را نیز پی در پی برای این مردم، برای بنی اسرائیل ما روان کردیم، فرستادیم. و آتینا عیسی ابن مریم البینات، تا آمدن عیسی علیه السلام بعد از موسی علیه السلام، در میان موسی و عیسی علیه السلام چقدر انبیا و رسول آمده است، اینها شریعت آنچه که در تورات بود، آن چیزی در تورات احکامات وجود داشت، آن احکامات را برای مردم اینها میرساندند. احکامات شریعت را تا آمدن عیسی علیه السلام، این انبیا و رسولی که در میان آمدن، خداوند فرستاد برای بنی اسرائیل احکامات شریعت را با گفته عمود تورات عمل میکردن. و آتینا عیسی ابن مریم البینات، و ما دادیم عیسی ابن مریم را معجزات. معجزات 4 معجزات تقریبا برای عیسی علیه السلام داد. انجیل همچنین کتاب به نام انجیل یاد می شود. و ایدناه بروح القدس، ما تقویه دادیم، تقویه بخشیدیم عیسی علیه السلام را به روح القدس. اکثرا مفسرین تفسیر قول رأی جبریل امین می باشد و غیره دیگر تفاسیر هم موجود است، لیکن زیادہ رأی و معصق این است که مراد از القدس، روح القدس جبریل امین می باشد. افکلما جاءکم رسول
هر زمانی که هر وقتی که آمد پیش اینها رسول، هر زمانی که پیش شما رسول آمد، مخاطب مردم بنی اسرائیل، هر وقتی که رسول پیش شما آمد، بما لا تهوى انفسکم، آن چیزی که رسول آورد پیش روی این مردم بیان کرد مخالفی طبیعت این مردم بود. انبیاء و رسول احکامات الهی را پیش این مردم بیان میکردن، لیکن احکامات الهی چون که این مردم خیلی سرکش مردم بودن، این طایفه عهدشکن مردم بودن، مخالف وعده خود میکردن، به عهد و پیمان خود وفا نداشتن، نه به الله نه به رسولانش. لہذا احکامات الهی را اینها مخالف نفس خود میدانستند، مخالف نفس خود میدانستند و هوا تقاضا خواهش نفس خود را من حیث معبود میشماریدند، خواهشات نفس خود را من حیث معبود، من حیث اله میدانستند. آن چیزی که تقاضای خواهش نفسشان بود، اینها دنبال خواهشات نفس خود را روان بودند، گفته خدا را و رسولانش را عمل نمی کردند. استکبرتم، آن چیزی که انبیاء و رسول پیش روی شما واضح کردن، آوردن، دلایل پیش کردن، لیکن نفس شما، خواهش شما مخالفت کرد از احکامات الهی و گفتارهای رسولانش. استکبرتم، شما تکبر اختیار کردید، شما خودخواهی را اختیار کردید، شما نافرمانی را اختیار کردید. ففریقا کذبتم، شما یک جماعت از انبیا را دروغ شماریدید، دروغگو گفتید، تکذیب کردید. و فریقا تقتلون، و یک جماعت از انبیا را قتل کردید، ناحق خون ریزاندید. و قالوا قلوبنا غلف، زمانی که برای اینها گفته شود ایمان بیارید، اسلام را قبول کنید، اینها میگویند در دل ما پرده است، دل ما پرده پوش می باشد. و قال قلوبنا، میگویند دلهای ما در پرده می باشد، در پرده می باشند و پرده پوش می باشند. و بعض قول این است که به این معنا که ما دلهای ما پر است از علم، دلهای ما پر از علم می باشد، به علم ضرورت ندارد، به فهمانیدن ضرورت ندارد، ما به هیچ کس دعوت و تبلیغش ضرورت نداریم. این الفاظ بدبختانه شان بود، این الفاظ ناشایستانه شایستایشان بود، این الفاظ هایی بود که اینها نفرت آمیز این سخنها را استعمال میکردند. زمانی که این الفاظ ها را پیش انبیاء و رسول یا بغیره داعین استعمال کنند، در هر وقت اگر کدام موحد مبلغ برای مردم توحید را اعلان کند، واضح بسازد و مردم در نزد همچنین مبلغ اگر اینها این چنین الفاظ استعمال کنند که ما به دعوت شما و توحید شما ضرورت نداریم، به یاد داشته باشید قسمی که خداوند بنی اسرائیل را در لعنت خودش گرفتار کرد، همچنین در هر وقت هر سرکش باشد،
هر متکبر مغرور بدا باشد در گرفت خداوند می باشد. خداوند هیچگاه او را نمیگذارد، در غضب خود گرفتارش میکند. بل لعنهم الله بکفرهم. زمانی که اینها گفتند که دلهای ما در پرده می باشند یا پرده پوش می باشند یا ما با دعوت و تبلیغ نداریم، ما دلهای ما پر از علم می باشه، علم و فرهنگ می باشه، لهذا خداوند ارشاد می فرماید بل لعنهم الله بکفرهم، بلکه خداوند به سبب کفر اینها، به سبب کفرشان لعنتشان کرده است، در غضب خود گرفتان کرده است، از رحمتش دورشان کرده است. فقلیلا ما یؤمنون. بسیار کمی از مردم، بسیار کمی از اینها ایمان میارند، بسیار کمی از اینها اسلام را قبول میکنند. ولما جاءهم کتاب من عند الله مصدق لما معهم. یک دعوای این مردم یهود این بود که بنی اسرائیل با مردم مشرکین من حیث فخر آمیز کلمات استعمال میکردن، در میان خودشان اظهار میکردن، به خاطر ترسانیدن وحشت دهشت مشرکین آنها را می ترسانیدن. می گفتن که ما منتظر هستیم که یک رسول می آید، ما همراه آن رسول و آنها یک جا شده با شما جنگ میکنیم، شما را از بین میبریم. شما را مشرکین را مخاطب کرده میگویند مردم بنی اسرائیل یهودی که ما همراه پیغمبر و پیروان آن یک جا شده بر بالای شما حمله میکنیم، جنگ میکنیم، شما را شکست میدیم، از بین میبریم. این سخنها را قبل از طلوع رسالت، قبل از بعثت رسالت، قبل از آمدن محمد رسول الله و مبعوث شدن رسالتش اینها اظهار میکردند. اگر در حقیقت ما فکر کنیم اینها اهل کتاب بودند، در تورات انجیل رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اوصافش موجود بود، اوصاف محمد رسول الله در تورات انجیل موجود بود. این اهل کتاب میدانستند، میفهمیدند که یک خاتم الرسول، خاتم النبیین می آید و طلوعش نزدیک می باشد. لہذا پیش از اعلان نبوت اینها، این مردم یهود، این مردم اهل کتاب در نزد دیگر مردمان این کلمات را استعمال میکردند، اظهار میکردند. اما زمانی که محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اعلان نبوت کرد، اینها بنابر اهل کتاب بودنشون که عالم به تورات انجیل بودن، دانستن، فهمیدن که یقینا این خاتم الرسول نبی می باشه، خاتم الانبیا می باشه. با وجود علم داشتنشان، فهمیدنشان از رسالت محمد رسول الله انکار کردن، زید عناد را پیش رو گرفته و ایمان نآوردند. اشاره به طرف آن است. ولما جاءهم کتاب من عند الله. زمانی که کتاب از نزد خداوند آمد، قرآن کریم، مصدق لما معهم، صفت این کتاب، صفت قرآن کریم این بود که تصدیق کننده بود آن چیزی که همراه شما بود، عبارت از تورات انجیل. قرآن کریم کتابهای سماوی را که قبل از قرآن کریم گذشته است تمامشان را تصدیق کننده می باشد.
و کانوا من قبل، و بودن پیش از این، یستفتحون علی الذین کفروا، اهل کتاب بر بالای کفار طلب فتح اظهار میکردن، طلب کامیابی و فتح و غلبه اظهار میکردن که ما زمانی که محمد رسول الله بیاید، خاتم الرسل خاتم النبیین، همراه آن یکجا شده بر بالای این کفار و مشرکین ما غالب میشویم، فتح برای من حاصل میشود. فلما جاءهم، پس زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد، مبعوث شد، اعلان نبوت کرد، ما عرفوا، شناختند، اهل کتاب رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را شناختند، فهمیدن، یقین کردند که این آن رسولی است که در تورات انجیل اوصافش ذکر است. کفروا به، با وجود علم داشتنشان، یقین داشتنشان، معرفتشان، شناساییشان، شناختشان، انکار کردن، اینها انکار کردن از رسالت محمد رسول الله مطلقا انکار کردن. فلعنت الله علی الکافرین، پس لعنت خداوند بر مردم کفار می باشد، پر لعنت خداوند بر مردم کفار می باشد، بر بالای کافرین، آن اشخاص هایی که انکار میکنند از گفت خدا و رسولش، احکامات را پشت سر می اندازند، مطلقاً اظهار انکار میکنند، لعنت خداوند بر بالای همچنین اشخاص ها می باشد. لعنت خداوند بر بالای کفار می باشد، بر بالای منکرین. بیسمش تراو به، این چیزی که اینها اختیار کردن این بسیار بد می باشه. این چیزی که نفسهای اینها اختیار کردن بسیار ناشایسته و بد می باشه. بیسمش تراو به انفسهم، بسیار بد می باشه، ناشایسته و ناروا می باشه آن چیزی را که نفسهای اینها با آن انکار کرده پذیرفتن. ای یکفروا بما انزل الله، این که اینها انکار کردن با آن چیزی که خداوند نازل کرده است، با آن چیزی که خداوند فرو فرستاده است، عبارت از قرآن کریم و بعثیت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. باقیاً انکارشان از روی ضد و عناد، ان ينزل الله من فضل على من يشاء من عباده، اینها کدام دلیل نداشتند، کدام راه حل پیشان نبود که اینها انکار کنند. یک علت را پیش رو گرفته که این محمد از نسل خاندان ما، از نسل حسب ما نمی باشه. به این معنا که این از اولاد یعقوب نیست، از نسل اسماعیل است، لذا از نسل اسماعیل است، ما این را رسالت را قبول نداریم. خداوند ارشاد می فرماید اینزل الله من فضل، این که خداوند نازل می کند فضل خود را بر بالای از بندگانش، بر آن شخصی که بخواهد. خداوند فضل خود را نازل می کند، اینزل الله من فضل، این که نازل کند خداوند از فضلش، علی من یشاء من عباده، بر آن شخصی که از بندگانش بخواهد، خداوند فضل خود را بالای آن نازل میکنه، بر او میدهد. این اختیارات، این منشه خداوند است که نبوت یا رسالت برای هر شخصی
که لایق شان آن است خداوند بهتر میداند. و چنانچه در سورت مائده والله اعلم یا در سورت انعام الله یجعل حیث رسالته، الله اعلم حیث یجعل رسالته. خداوند خوب میداند، خداوند بهتر میداند از آن خاندان، از آن محل مقامی که آن خاندانی که لایق مناسب شانش است الله را بهتر معلوم می باشد. برای هیچ کس این مسئله، این معلومات نمی باشد، نمی فهمد، کسی نمی داند. این لایق شان خداوند است. از هر نسل، از هر نسبی که بخواهد رسول بفرستد، انبیا و رسول بفرستد، این علم برای هر فرد نمی باشد. علم را کسی نمی داند، فقط ذات کبریایی را اختیار است و او خالق یکتا می فهمد، خوبتر بهتر می داند. لہذا فضل خود را بر بالای شخصی که نازل کند از بندگانش کسی نمی تاند، کسی را اختیار ندارد که در این اعتراض کند، کدام زور و بازوی پیش کند. چرا این فضل برای هر فردی از بشریت میسر نمی شود. کسی را اختیار نیست که فضل خداوند را به زور و بازوی بگیرد. برای هر شخص فردی که الله بخواهد فضل خود را نازل میکند. این اختیارات، این تصرفات نزد خداوند می باشند. فباءوا بغضب علی غضب. لہذا اینها زمانی که از روی ضد عناد انکار کردند، اعتراضات کردند، به غضب خداوند فرو آمدند، به غضب خداوند فرود آمدند. به این معنا که غضب خداوند بر بالای اینها نازل شد. در غضب خداوند اینها گرفتار شدند. یک غضب بالای غضب، عذاب بالای عذاب. وللکافرین عذاب مهین. و برای کافرین رسواکن عذاب می باشد. برای کافرین، برای مردمانی که انکار میکنند از راه ضد و عناد، برای این اشخاصها، برای این منکرین و کافرین عذابی رسواکن می باشد در دنیا و در آخرت. لہذا هیچ شخص این را گفته نمیتواند که ما بخواهم کسی را برش فضل بتم یا تقاضای کدام قوم و ملتی بده باشد که الله انبیا را از نسب و حسب ما مبعوث کن، بفرست. نخیر، این از اختیارات انسانها نمی باشد، اختیارات کدام جماعتی نمی باشد، اختیارات کدام گروهی نمی باشد. خداوند عالی شان، عظیم، عزیز الانتقام است، عزیز الغفار است. الله رب العالمین بهتر میداند، لایق، مناسب شان از هر نسبی که بده باشد، از هر نسلی که بده باشد، که بر فضل خود را بر بالای آن بفرستد و از جمله مخلوقاتش یک فرد آن از آن نسب، از آن گروه و جماعت را من حیث رسول بفرستد، منتخب کند. این اختیارات، این وظیفه فقط ذات بار خداوند می باشد. هیچ جماعتی را، هیچ فردی را به اعتراضاتش، به ضد و عنادش، به انکارش، به تکبر و غرورش آن نمیتواند که این اختیارات را، این فضل را به طرف خود متوجه بسازد. لہذا خداوند یک ذات مهربان می باشد، عالم الغیب می باشد. آن چیزی را که ما ظاهر میکنیم یا می پوشانیم، رازهای پوشیدگی سینه های ما را می داند. لہذا
فیصله خداوند قضا و قدرتش بر حق است. فقط باید که انسان سر خم تسلیم کند، در گفت خداوند، در قانون خداوند سرکشی نکند و اعتراض نکند. و من الله توفیق. اقول قول هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على النبي.